سلام دوستان، خوش اومدید به یکی دیگه از ولاگای ما. همونجوری که تو ویدیو قبلی دیدید توی پذیرایی دکور ما زدیم، قرار شد بیان تو اتاق بچه‌ها چند طبقه بزنیم براشون یه تغییراتی ایجاد بکنیم. اول سمت میز تحریر ستایش، این قسمت بالای میزش رو می‌خوایم 2 طبقه براش بزنیم. یه سری حالا اون کتاب‌ها و آلبوم‌های BDS نمیدونم چی حالا خریده، اینا رو بچینه. تو یه طبقه هم حالا عطرودکنان یه سری خورده‌ریزای دیگه‌شو بچینه. سمت بهارم هنوز بهار دو به شکه، قرار براش اون قسمت حالا یا پایین یا اینجوری قدی 4-5 طبقه براش بزنیم که کفشش اونجا بچینه. حالا خودش درگیره که بزنیم براش یا نه، چون میگه خیلی این قسمت شلوغ شده، در دست تصمیم گیریه. هنوز تصمیم نهایی رو به ما نگفته، ولی صدایش دیشب به ما اوکی داد، گفت برام بزنید اینجا رو درست بکنیم. حالا اینجا رو امروز درست میکنیم تا اگه شد مراحل بعدی برای بهارم درست میکنیم. مرحله اول میخوای پایه هاشو بزنیم؟ آره، مرحله اول پایه هاشو وصل میکنیم به این که اونجا بتونیم علامت بزنیم که کجا رو باید دقیقا سوراخ کنیم. خب این چرا یه ذره گوشه رو دوباره یا پیچش رو عوض کن یا طبقه رو عوض کن. پایه ها رو بس کرد. حالا میز کلا باید بکشیم کنار، چون بالا میخواد دیگه کاری کنه، رو میز زیاد کثیف نکنه. این آلبوماشو جمع کنیم بذاریم اینجا. اینم از کتاب‌هایش، اینا رو از ایران خرید نه؟ آره، بیشترشون هم انگلیسیه، نگاه کنه، چون فارسی نمیتونه ستایش بخونه که. خب الان چیزی که نداریم بریزه. امیدوارم. اون دیوار ما اون سری رنگ زده همیشه هم کلی جایزه پیدا میشه. خلاصه از کنار میزشون میریزه دیگه، به خاطر اونه. خب ای کاش این اونجا بود اندازه میگرفتیم که اینجوری باشه. ارتفاعش ما ببینید تا کجا باشه. آره چقدر بالاتر از این باشه. نه اون یه دونه پایین تر باشه یکم. ببین یه دونه رو میخوام کتاباشو بذاری روش، یه دونه هم حالا مثلا این خورده لوازم مالشو و اسپرو اینا رو بذاره. کتابو کمتر استفاده میکنه، به نظرم یه مقدار بالاتر باشه. این یکی رو هم باید بیاری بذاری طبقه رو. اونجا طبقه رو اون یکی رو هم بیا. خودکار نداریم اینجا؟ خودکار باید از اتاق بیاری. جارو برقه رو میگیریم بغلش که همه خاکا رو بکشه. الان این دیوار بین ما و همسایه است دیگه، خیلی اصلا دیوار الکیه، نازکه. آره انگار وسطش سوراخ، بینش بازه. الان اینجا یه سانتی و دیگه دیوار باز. قربون دیوارای ایران. البته الان فکر کنم ایران دیگه اونجوری نباشه. ببین یه لحاظ خوبه، خدای نکرده یه زمانی مثلا زلزله بیاد، اینا سبکه دیگه، آسیب کمتری حالا به آدما یا وسایل توی خونه میزنه، ولی خب مثلا صدا خیلی راحت رد و بدل میشه تو خونه همسایه. البته اون بنده خدا که صدا نداره، ما پدرش در آورده. آره معمولا هم نیستش دیگه، سر کاره. ستایش وقتی داره بازی میکنه ماشاءالله که بازی هم زیاد میکنه، انگار دقیقاً مثلا تو واقعیه، انگار مثلا توی فضای خیلی ارتفاع دارن روی این سکو از اینجا میپرن روی این و آدما مثلا اینقدر اون پایینن. واقعی و داد هیجان. طبقه اول ببندیم. 2 طبقه ها رو فعلا زدیم، هنوز وسیله‌هاشو نچیدیم. این پای ما اینا رو جارو کردیم، بعد دروش میبوزه پشت کمدم یه نگاه بکنیم، یه وقت حالا کپکی رطوبتی چیزی اون پشت نزده باشه به کمد و باید تمیزم بکنیم. نور چراغش میندازه که چشش بیفته. چیه؟ گوشواره هست؟ 2 چیز با جارو برقی حواسم نبود کشیدم تو. خدا میدونه چی بوده ها؟ آره مثل قیافش شکل آشغال بود، حالا امیدوارم که آشغال بوده باشد. حالا این طبقه رو زدیم کیپ اینجا شو، نمیتونی زیاد فشار نیاری طبقه کنده شه. این قدم کمد سنگینه که این طبقه آلبومو کتاباشو بچینیم تا ببینیم دیگه باید چی برش بذارم. فکر کنم یه چیزی باشه که مثلا اینجوری جا کتابی باشه، نریزنی و نه اینجا یه چیزی میذارم، یه آجر بیارم اینجا جلوش. نه یه آلبوم دیگه، نه سیدی شه این راستی. یه ذره اوریل بذاری نمیشه؟ چرا علل حساب اینو میذارم. نگاه کن این حالا اون جلد آلبومشه، هنوز براش ورق نگرفتیم اون وسطاش چیه؟ این عکس مکسای مال آلبومشه.
خب اینمون قابشه فعلا بریم باش. ترجیحاً اینجوری بهتره کنم یا یه ذره کجش کنم با قابم. اینجوری میشه، اون دوتا اولیه نمیشه. خوبه دیگه. الان اینا اونم نگه میداره. آره. بریم باقی رو بچینیم. آره طبقه پایینی هم که حالا لوازم آرایشاشو ببینم دیگه کدوما رو میشه اینجا جا بدیم مرتب تا اونجا که بشه روی میزش میخوام کلا خالی باشه، فقط اون آینه و ساعتش رو میز باشه. حالا جابجا بکنم ببینم چجوری میشه دیگه. ساعتشو. این شد نتیجه روی میز کار ستایش. حالا تا اونجا که تونستم من با سلیقه خودم براش چیدم. حالا باید خودش بیاد سر فرصت این باکسای لوازم آرایشو کلا خالی کنه، اینا رو ببریم بشوریم خوش کنیم بذاریم. من دیگه حالا حقیقت وقت ندارم اینقدر دیگه کار داریم، فقط براش چیدم تا یه حدی هم مرتب کردم تا خودش بیاد کمک بکنه. باز اگر چیزی رو هم خواست جابجا بکنه جابجا بکنه. این شد از اینجا. حالا یه کار دیگه که داریم، میخوایم دکور اینجا رو برداریم دیگه. خورده اینم قدیمی شده دیگه، خیلی وقتم هست. اون عکس‌ها رو باید بذاریم لای همون آلبومش تا بعدا این رو براشون جواشون رو درست بکنه. میخواد امروز دست بیارم بکنم. این پشتم بذارم تمیزه، تقریبا تمیزه، ولی باز یه جارورقی میکشم اون گرد خاکی که هست جمع بشه. اینا قبلا خودم درست کرده بودم، چوبش از بیرون آوردیم با این نخ و گیره ها این عکس‌ها رو برای زده بودم. یه عکساشو چند بار خودش آیشه عوض کرده. اون گیره ها رو عکس‌ها رو بردارم بذارم کنار، اون چوب دیگه نمیخوام بندازیم بره. یه دونه از این بتونه‌های پیش ساخته میگن، چی میگن؟ یه چیزی اینه تو مایه‌های بتون. ببینید اینجوریه، آماده است. یه انگشت برمی‌داری میزنی توی سوراخ میخا. واسه قبلیه رو داره میزنی؟ آره ببین خوبیش اینه که سفیده بعد نشون نمیده. آره ببین این الان گیر کرده یه خود سخت داره. انبرده است چرا نیورده؟ این رو بود آوردم. یارو بمب میزنن توی ساختمونشون کل خونه منفجر میشه. بعد مردم که میان کمک بکنن میبینن یه نفر حیرونه از این ور به اون ور داره میدوه بالا پایین. میگن چی شده؟ مثلا کسی مونده زیر آوار؟ چه اتفاقی افتاده؟ میگه نه بابا دنبال گوشم میگردم، گوشم قطع شده. همه دست به کار میشن دنبال گوشش. یکی یه دونه گوش پیدا میکنه میاره، میگه که اینه گوشه، نگاه میکنه میگه نه مال من پشتش مداد داشت. جوک بود یا خاطره بود؟ حالا خب بخندی. خندیدم دیگه به اندازه خودم. اون عکسارم یواش بکن پاره نشه، فقط بیاد دیگه پوستمون رو بکنه. دوستان جا رو برای کشیدم تموم شد. حالا نوبت تی اون پارچه‌شو من میشورم، خیس میکنم میارم که زیاد خشکم نباشه بخوام مثلا از این مایه زیاد بزنم برای اینکه کفا قشنگ تمیزتر بکنه. حالا از این اسپری پخش میکنم رو زمین. اسپری شیشه شورم هست، تیکه تیکه همینجوری. حالا تیو میکشم و میرم تا قسمت جلوی در. پشت پنجره ها رو خوش کردم، یه مقدار آب جمع شده بود، اونها رو تمیز کردم براشون. پنجره رو هم تقریبا میشه گفت یه نیم ساعتی باز گذاشتیم، هوای اتاقم عوض شد تا بچه‌ها از مدرسه بیان. این قسمت هم که کندیم دیوارو. این پتوهای نازک رو تختی مال بچه‌ها رو هم هر جفتش هم اونا رو انداختم، لباسشویی داره میشوره. بندازم آفتاب اونور توش بسونه خوش بشه. بیشتر کارا رو انجام دادم. اتاق دیدید که تی کشیدم، قسمت پذیرایی و اون یکی اتاق هم رفتم باش بسونه رو تی کشیدم، اونجا رو تمیز کردم. کلی خورده کاری بود، همه رو انجام دادم. آدم دست به تمیزکاری که میزنه اصلا انگار کار اضافه میشه دیگه. اونا رو انجام دادم. حالا برای نهارم احتمالاً داروش بلنش غذا رو درست بکنن، داره یه ویدیو درست میکنه پای لپتاپ. اومدم اینجا پیش کمد ستایش، توی کشوهاش و این قفسه پایینش کلی وسیله خورده ریز داره. حالا هی مثلا خودش میاد تمیز میکنه ولی خب نمیتونه قشنگ حالا اونجوری که باید مرتب بچینه. گفتم که براش تا یه حدی مرتب بکنم ببینم اگه چیزی هم اضافه هست بریزم بره، خودش که اصلا دلش نمیاد چیزی رو بریزه بره. حالا بریم نشونتون بدم ببینید در چه وضعیه. اینجا رو میبینید 3 تا کشو داره. اینجا رو ببینید، این مال اون یکی دره بوده، نمیدونم پیچ شل شده و چجوری بوده، چند بار بازه بسته کردن، خط انداخته اینجا رو خراب کرده و روش یه دونه رنگ بزنیم.
داخل کشوی اولش پر کش و گلسر و برسه، تو یکی کشوش هم پر عطر و اتکلون گذاشته، تو یکی کشو هم در همه چی هست. حالا سوای از اون نگاه کنید این پایین هم چند تا بوکس و کیف و وسیله هست که تو هر کدوم حالا چیزای مختلفیه. حالا من باید بریزم بیرون، یه سری که حالا کمتر استفاده میکنه رو بذارم اینجا توی این بوکس ها کنار، چیزایی که بیشتر استفاده میکنه رو براش بذارم اینجا توی این کشوها. اول این کشو پایینیه رو میریزم بیرون. این تلا رو میبینه یه زمان ایران خیلی اینا مد شده بود، اینا رو چند سال پیش خواهرم برای بچه‌ها درست کرد، مدل‌های مختلفش. البته این حالت تل میمونه ولی قشنگ انعطاف پذیره، پایینش تور داره، چند تا رنگ‌های مختلفه. اون چند روز پیش ستایش از زیر تخت من داشتم جابجا می‌کردم در بود. یه سری هم ایناست، اینا ولی خب تلشون فلزی خرابشون کرده چند تاشو. یه دونه این مشکی است. چند روز پیش یکیشو فکر کنم این صورتیه رو زده بود رفته اون مدرسه. یعنی همه چی هست. عینک هست، خطکش هست، کرم هست، اسباب بازی هست، توی شانسیا در آورده. اینا همین جواها خالیه. این حالا روژاشو گذاشتم روی میزش. اینا رو از ایران خریده بود. اینا رو من بریزم بیرون جابجا بکنم بعد نتیجه رو نشونتون میدم. خب دوستان کار تمیزکاری کشوام تموم شد. یه کلی بهتون نشون میدم. حالا باید این لبغار دستمال بکشم، تمیز نکردم. این کشو گل سراش بود، یه سری کناری بود گذاشتم توی باکس اون پایین کنار. حالا اونه که بیشتر استفاده میکنه اینجا هست. یا کلیپسا و کشمو و یه سری خورده ریزاشم که دیگه خیلی پخش بود ریختم اینجا توی این باکسه. کشوی بعدی هم واسه عطر و اتکلوناشه، اینا رو اینجا گذاشتم. کشوی آخر هم اینا کرم و اینجا هم کلی حالا زنجیر و گوشوار و بدلجات اینجا داره. این قسمت هم که نشونتون دادم تمام این باکس ها رو گذاشتم توی همه اینا هم کلی وسیله است. توی این یه سری هدبنده، توی یه سری مروارید و مال دستبند درست میکنه و وسیله ناخونش و کلی چیز میز اینجا همه رو در آوردم، تفکیک کردم، مرتب کردم، چیدم اینجا. این مولم که واسه لباساشه. اینم از تمیز کردن اینجا. اتاقم که دیدید دیگه کامل همه جور تمیز کردم، مرتب کردم. اینم از طبقه‌های ستایش. یکی از دوستا تو ویدیو قبل نوشته بود پرده بگیرید بزنید برای اتاق بچه‌ها، ولی خب بچه‌ها دوست ندارن، دوست دارن همینجوری ساده باشه. پرده کرکره‌ای داره دیگه، حالا هر وقت بخواین کیپ میکنن. این از این. یکی اینم که گفته بودم برای اتاقشون فرش بگیرید، حالا فرش هم چند بار خواستیم براشون بگیریم، میگن نه فرش نندازیم. این صندلی رو ما بخوایم هی عقب جلو بکنیم، فرش اگه اینجا باشه گیر میکنه و اینکه خیلی مثلا حالا کارهای مختلف تو اتاق انجام میدن که کثیف کاری داره، میگه اونجوری فرش کثیف میشه. اینجوری کف که چیزی نی، همه پارکت خالیه، راحت میشه جرمه بکشی، یه تی بکشی، به این صورت تمیزش بکنی. پتو رو هم ماشین در آوردم، یه دونه رو انداختم اینجا رو تناب رخ، اینجا پردارم دادم بالا، یه کم آفتاب افتاده. حالا زوری میگیم یکم آفتاب بهش بخوره خوبه. اون یکی هم که برای ستایش بود اینجا تو آشپزخونه گذاشتم، اینجا باز آفتاب بیشتره تو اون قسمت. برای نهارم قرار شد ماکارونی بذارم، غذایی که بچه‌ها دوست دارن، زودم آماده میشه. اونجا آبو گذاشتم، اینجا پیاز داغ، گوشتش هم که در آوردم یخش وا بره، چون تقریبا یه نیم ساعت 40 دقیقه دیگه ستایش میاد خونه. وقتی هم که میاد سریع گوش نمه، من غذا میخوام، فقط حله حوله هم نمیخواد بخوره، فقط غذا میخواد. حالا نهارمون هم آماده بکنیم دیگه، ببینم بعد امروز چه کارایی انجام بدم. ماکارونی رو دم کردم، کارش تموم شد دیگه، به موقع تمومش کردم. فقط یه رو 20 دقیقه دیگه ستایش میاد خونه، تا موقع هم دم میکشه. چند تا ظرفی که کثیف شده بود یه زحمتش افتاد گردن داریش بیاد بشوره. واقعا خاصه امروز خیلی کار کردم. آره واقعا ماشاءالله. روزایی که خودم میزنم به تخته، روزایی که اینجوری زیاد کار میکنم، ببین همش انگار تشنم، دوست دارم که هی کار کنم، تشنه کارا. ها فکر کنم واقعا تشنه توش. نه هی دوست دارم بیام تندون کار انجام بدم. حالا ببین از اون طرف من میگم بوری یه ذره استراحت کن، خودتو زیاد خسته نکن. می‌خواستم چیکار کنم؟ روی صندلی‌ها رو از اون موقع که دوختیم مثلا نشستیم، یه ذره اونا هم لک شده، گفتم اونا رو هم بریزم بشورم. شما گفتی تشنه، واقعا تشنه شدم. بعد ببین چیکار میکنم، اینو
آب ریختم. خب اینجا سرکه سیب دارم، سرکه سیبی که ببین قشنگ اینجوری طبیعی، نمیدونم طبیعیه یا نه ولی کثیفه، گل داره. آره از این یه چند تا قطره میریزم تو این، زیاد نه. 2 تا قاشق بشه، یه قاشق یا 2 تا قاشق میشه. کم میریزم. الان غذا خورده باشم یه قاشق پر میریزم، ولی غذا نخوردهشان کم. منم بطری آبم نگاه کنید اونجا همیشه پر میکنم، روزی 3 تا 4 تا از اون بطری پر میکنم میخورم. الان آماده میشی برای خوردن غذا. آماده میشی برای خوردن یک ماکارونی با تدیک مشتی. اونم با ترشیامو گوش. این ترشی یه دونه دیگه توی یخچال فکر کنم داریم زرده، درسته؟ آره اینم تشه. این ترشی فلفل خیلی بوی خوبی داره ولی تنده من دوست ندارم، نمیخورم. اینم که ترشی، این فروشگاه ترکو سیر ترشی دارش رو خواست ببره قایمش کنه، ببره بذاره انباری پایین از دست ستایش. بین ما فقط دارش و ستایش سیر دوست دارم، بهارم نمیخوره، منم دوست ندارم. من حالا سیر خام تو غذا رو خب رنده میکنم، سرخ میکنم، دوست دارم میخورم، ولی سیر ترشی رو اصلا دوست ندارم، بوشم اذیتم میکنه. ولی ستایش ماشاءالله ولش میکنه یه جا یه دونه این قوپا رو میشینه با غذا میخوره. دارش کو جمعش کنم ببرم بذارم پای از دست ستایش. بعضی موقع یواشکی میاد سراغشون. آره چون اینا یه جوری که مثل ترشی زود عمل نمیاد که باید چند سال بمونه. این الان 1 سال و 7-8 ماه مونده. یه نگاه کنم ببینم ستایش میاد یا نه. 1.5 تقریبا. ماشاءالله چه افتاده خدا رو شکر. این شیشه ها رو می‌خواستم برم بیرون دستمال بکشیم ولی خب بارندگی میشه لک میشه، هیچ فایده نداره. فقط از تو میشه تمیز بکنی. ببینید از اونجا از این کوچه سر 4 ستایش میاد داخل، پشت اون ساختمون مدرسه شونه. وقتی میاد از اینجا معلومه. I don't ever slow up, no I don't take